عاشقانه. با مژده حبیبی. درودی گرم و صمیمانه حضور یکایک شما بینندگان عزیز و ارجمند. آرزو میکنم شادمان باشید و تندرست. من مژده حبیبی هستم و برنامه دیگری از سری برنامه های عاشقانه رو تقدیم حضور شما عزیزان میکنم. اما برنامه این هفته حال و هوای دیگری دارد. آخرین شب پاییز، آغاز فصل زیبای زمستان، بلندترین شب سال، زادروز میترا، تولد خورشید و پیروزی نور بر تاریکی. به برنامه عاشقانه ویژه شب یلدا خوش آمدید. اما امشب شب یلداست و حافظ عالی مقام میهمان تمامی خانواده های ایرانی در هر کجای دنیاست. شعر حافظ همه بیت الغزل معرفت است. آفرین بر نفس دلکش و لطف سخنش. پس در ابتدا سرمست و غزل خوان به زیارت خواجه شیراز برویم. گفتم غم تو دارم، گفتم غم تو دارم، گفتا غمت سرایت. گفتم که ماه من شو، گفتا اگر برایت. گفتم که بوی زلفت گمراه عالمم کرد. گفتا اگر بدانی هم اوت رهبر آید. گفتم ز مهرورزان رسم وفا بیاموز. گفتا ز خوب رویان این کار کمتر آید. گفتم که نوش لعلت ما را به آرزو کشت. گفتا تو بندگی کن کو بند پرور آید. گفتم که بر خیالت راه نظر ببندم. گفتا که شب رو است و از راه دیگر آید. گفتم خوشا هوایی که از باغ خلد خیزد. گفتا خنک نسیمی که از کوی دلبر آید.
گفتم دل رحیمت کی عزم صلح دارد؟ گفتا مگوی با کس تا وقت آن سرآید. گفتم زمان عشرت دیدی که چون سر آمد؟ گفتا خاموش حافظ که این قصه هم سر آید. گفتم غم تو دارم، گفتم غم تو دارم، گفتا غمت سر آید. گفتم که ماه من شد، گفتم که ماه من شد، گفتا اگر براید. گفتم که بر خیالت راه نظر ببندم، گفتم که بر خیالت راه نظر ببندم، گفتا پیش ابرو از تو از راه دیگر آید، گفتا پیش ابرو از تو از راه دیگر آید. آسمان لباس شب بر تن کرده و چلچراغ‌های روشن در تاریکی‌های شهر خود نمایی می‌کنند. پدر بزرگ‌ها و مادر بزرگ‌ها خانه را برای استقبال از فرزندان و نواده‌ها می‌آرایند و دوستان و فامیل برای شب نشینی امشب خود را آماده می‌کنند. صدای پای یلدا آرام آرام به گوش می رسد. مغازه های آجیل و میوه فروشی جنب و جوش خاصی دارند. هندوانه و انار است که روی دست می برند و سینی های مملو از هدایا که بر اساس سنت کهن شب چله برای نو عروسان فرستاده می شود. ایرانیان قرن هاست که شب یلدا را جشن می گیرند و از یلدا به عنوان گرامی داشته شب اول زمستان، یعنی شبی که از فردای آن تاریکی کاستی می گیرد و خورشید هر روز مقداری بیش از روز پیش بر جهان نور می افشاند یاد می کنند. یلدا شب امید است، شب ستیز با تاریکی. در شب یلدا باید تا صبح بیدار ماند و سرزدن خورشید را به تماشا نشست. با شمع فروزنده باید تیرگی ها را زدود. ایرانیان تا باز آمدن خورشید در کنار آتش به جشن و پایکوبی می پرداختند. دور کرسی نشستن، بگو بخند کردن، تا نیمه شب میوه و آجیل خوردن، به فال حافظ گوش دادن و پای شعرخوانی و
قصه گویی بزرگترها نشستن از ویژگی های شب یلدا است. در نقاط مختلف ایران انواع تنقلات و خوراکی ها به تبع محیط و سبک زندگی مردم منطقه وجود دارد، اما در سراسر ایران جایی را نمی‌یابیم که خوردن هندوانه در شب یلدا جزء آداب و رسومشان نباشد. بسیاری معتقدند که خوردن مقداری هندوانه در شب چله میتواند آنها را در سراسر چله بزرگ و کوچک، یعنی زمستانی که در پیش دارند، از سرما و بیماری محافظت کند. اما همه اینها ترفندهایی است که خانواده ها گرد هم بیایند و بلندترین شب سال را با شادی و مهر و صفا در کنار یکدیگر سپری کنند. قابل توجه هموطنانی که مایل به خرید املاک مسکونی و تجاری هستند. پایین بودن قیمت‌های املاک، پایین بودن بهره‌های بانکی، افزایش اجاره‌ها، تورم قیمت کالاهای گوناگون به خصوص بنزین، افزایش جمعیت، کمبود خانه‌سازی و تحت فشار بودن بانک‌ها به علت وجود خانه‌های ضبط شده فراوان، زمان مناسب و استثنایی برای خرید املاک به وجود آورده است. این موقعیت استثنایی دائمی نخواهد بود. با مشاورین آگاه و پرتجربه تماس بگیرید و از این فرصت طلایی استفاده کنید. مسعود ریاضتی و همکاران در RRN Realty و RRN International در اکثر کشورهای جهان به خصوص آمریکا در خدمت شما عزیزان هستند. تلفن دفتر مرکزی در کالیفرنیا 888-909-4726 و یا 858-634-4232. شراره شیروانی مشاور و یاور مهربان و امین شما در امور املاک در شهر هیوستون. هیوستون چهارمین شهر بزرگ آمریکا، شهری امن با دانشگاه‌های معتبر و برجسته، مرکز تأسیسات نفتی و فضایی آمریکا و دارای مراکز بسیار پیشرفته پزشکی است که در همین حال یکی از ارزان‌ترین شهرهای آمریکا برای زندگی محسوب می‌شود. شهر هیوستون در بحران اقتصادی دچار رکود نشده و با ایرانی‌ها میهمان نواز، خونگرم و مهربان است. با شراره شیروانی تماس بگیرید. 713-443-3880. در افسانه‌های کهن اساطیری ایران زمین آمده است ماه دلداده مهر است، اما این دو راهی جدا دارند. زمان حکم روای ماه شب است و مهر روزها برمی آید. ماه بران است که سحرگاه را بر مهر ببندد، اما همیشه در خواب می ماند و هنگامی که روز فرا می رسد ماه را در آن راهی نیست. سرانجام ماه تدبیری می اندیشد و ستاره ای را اجیر می کند و عاقبت نیمه شبی ستاره ماه را بیدار می کند و خبر نزدیک شدن خورشید را به او می دهد و این شب یلدا نام می گیرد. از آن زمان هر سال مهر و ماه تنها یک شب به دیدار یکدیگر می رسند و هر سال را فقط یک شب بلند و سیاه و طولانی است که همانا شب یلدا است. باوری دیگر نیز در بین مردم رایج بود که در شب یلدا قارون ثروتمند افسانه‌ای در جامه کهنه هیزم شکنان به در خانه ها می آید و به مردم هیزم می دهد. ولی این هیزم ها صبح روز بعد از شب یلدا به شمش زر تبدیل می شوند. بنابراین عده‌ای شب یلدا را تا صبح
به انتظار از راه رسیدن هیزم شکن بیدار میمانند و مراسم جشن و سرور و شادمانی دارند. بعضی نیز بر این باور بودند که همه آبهای جهان در لحظه نامعین در این شب منجمد می شود و هر آن کس که آن لحظه را دریابد هر مرادی که داشته باشد برآورده می شود و برخی خانواده ها به تعداد اعضای خانواده شمع می خریدند و به نیت اینکه زندگی اعضای خانواده هیچگاه تاریک نماند و همیشه روشن باشد از هنگام تاریک شدن هوا شمع‌ها را روشن می‌کردند. خداوندا شبم را روز گردان، چو روزم بر جهان پیروز گردان. شبی دارم سیاه از صبح نومید، در این شب رو سپیدم کن چو خورشید. افسانه دیگر زمان حکمروایی چله بزرگ از نخستین روز زمستان به مدت 40 روز آغاز می شود و او در آغاز حکومت خود به برادر کوچکتر خود یعنی چله کوچک و مادر خود نن سرما قول می دهد که زمین و زمان را آنچنان سرد کند که اسب‌ها در استبل یخ بزنند. زمان حکومت چله کوچک نیز از 10 بهمن به مدت 20 روز آغاز می شود. او نیز برای نشان دادن قدرت خود قول می دهد که آنچنان سرما بیافریند که کرمادیان های آبستن در شکم آنها یخ بزنند. اگر این دو برادر بتوانند انتظارات مادر خود را برآورند، نن سرما در ماه آخر زمستان مهربان می شود و هوای لطیف و مطبوع را به مردمان هدیه می کند، وگرنه در واپسین روزهای زمستان برف و سرما را حکم فرما می کند. گرچه نن سرما انتظار دارد تا اواسط فروردین حکومت کند، اما معمولاً از 3 برادر فروردین و اردیبهشت و خرداد شکست می خورد و تا سال آینده به همراه پسران خود پنهان می شود. اغرب زلف کجت با قمر قرینه، تا قمر در اغرب کائن ها چنینه، کیه کیه در می زنه من دلم می نرزه، در و بال گرمی زنه ای پادشاه خوبان، ای پادشاه خوبان، داد از غم تنهایی. دل بی تو به جان آمد، وقت است که باز آیی. ای درد تو هم درمان در بستر ناکامی، و یاد تو هم مونس در گوشه تنهایی. مشتاقی و مهجوری دور از تو چنانم کرد که از دست بخواهد شد پایاب شکیبایی. در دایره قسمت ما نقطه تسلیمیم، لطف آنچه تو اندیشی، حکم آنچه تو فرمایی. ساقی چمن گل را بی روی تو رنگی نیست، شمشاد خرامان کن تا باغ بیارایی. دائم گل این بستان شاداب نمی ماند، دریاب ضعیفان را در وقت توانایی. زین دایره مینا خونین جگرم میده، تا حل کنم این مشکل در ساغر مینایی. حافظ
حافظ شب هجران شد، بوی خوش وصل آمد، شادیت مبارک باد ای عاشق شیدایی. ای پادشاه خوبان، داد از غم تنهایی، دل بی تو به جان آمد، وقت است که باز آمد. مشتاقی و مهجوری، دور است و چنانم کرد، که از دست بخواهد شد پایان شکیبایی. ای پادشاه خوبان، داد از غم تنهایی، دل بی تو به جان آمد، وقت است که باز آیی. زنده نگاه داشتن آیین‌های زیبای کهن برای هر ملتی مایه پیوستگی، انسجام و ماندگاری آن ملت است. خوشبختانه ایرانیان در طول هزاره‌ها در گذر از فراز و نشیب‌های بسیار تاریخ سرزمینشان کوشیدند همه ساله در هر شرایطی آیین‌های ارزشمند ملی خود را با جان و دل پاس دارند. جشن‌هایی که هرچند به بهانه شادمانی و پیوند آنان با یکدیگر بوده، همواره مفاهیم ارزشمند ایرانیز در بر داشته است. یلدا طولانی ترین شب سال، آخرین شب پاییز، آغاز زمستان است. شب زایش مهر، شب تولد میترا، شب پیروزی نور بر تاریکی و رهایی خورشید از چنگ شب‌های اهریمنی است. از پس بلندترین شب سال، خورشید از نو زاده می‌شود و طبیعت دوباره آهنگ زندگی ساز می‌کند و خرمی جهان را فرا می‌گیرد و خرم روز از راه می‌رسد. و شاید یلدا مفهوم ارزشمندی را به ما یادآوری می کند که حتی طولانی ترین شب سال نیز در نهایت به خورشید می رسد. صبح صادق ندمد تا شب یلدا نرود. دوستان، به پایان برنامه این هفته عاشقانه رسیدیم. امیدوارم از این برنامه استفاده کرده و لذت برده باشید. تشکر میکنم از همکارانم در کادر فنی تلویزیون اندیشه و تشکر از شما که به این برنامه توجه کردید. شب یلدای بسیار خوشی برای شما در کنار دوستان و اعضای خانواده در هر کجای
دنیا که هستید آرزو می کنم و با کلام درخشان حافظ شیرین سخن و با امید به آینده‌ای بهتر برنامه امشب رو به پایان می برم. رسید مژده که ایام غم نخواهد ماند، چنان نماند و چنین نیز هم نخواهد ماند. تا برنامه دیگر، روزگار خوش، دوستتون دارم. عاشقانه با مژده حبیبی.